کیست تخمدان. کیسه هایی که حاوی مایع هستند و در قشای تخمدان قابل رؤیت هستند. در بیشتر خانم ها دیده میشه و معمولا هیچ درد و ناراحتی هم ایجاد نمیکنه، علائم خاصی نداره، مگر در بعضی از موارد که درد لگن یا شکم ایجاد بکنه یا مثلا گاهی اختلال در قاعدگی ممکنه که به وجود بیاد بر اثر کیست، اما شایع نیستش و معمولا خود به خود از بین میره. حالا چرا اصلا ایجاد میشه؟ مثلا تخمک گذاری ناقص میتونه باعثش بشه، استرس میتونه این مسئله رو ایجاد بکنه و اینکه مدیریت استایل زندگی رو اگه نداشته باشین و لایف استایل درستی نداشته باشین میتونه منجر به ایجاد کیست بشه. ولی همونطور که گفتم معمولا علائم خاصی نداره و مشکلی هم ایجاد نمیکنه. اما اگر که سایزش خیلی بزرگ باشه یا مثلا دچار پارگی بشه، مشکل زا باشه، ممکنه که نیاز به جراحی داشته باشید. با یوگا هم میتونید که کیست ها رو مدیریت بکنید که تبدیل به مسائل حادتر نشن. حالا خیلی ها نمیدونن که اصلا بحث کیست با تخمدان پلیکیستیک، تنبلی تخمدان یا PCOS چی هستش. اینا خیلی با هم تفاوت دارن. حالا اگه بخوام براتون توضیح بدم که متوجه بشید مشکل شما مربوط به کیست هستش یا تخمدان پلیکیستیک، اینجا براتون کامل این رو تشریح میکنم. کسانی که دچار سندروم تخمدان پلیکیستیک میشن دیگه خیلی مسئلهشون باید پیگیری بشه، یعنی چیزی نیستش که درمان بشه، اصولا درمان نداره این سندروم، ولی میتونید که مدیریتش بکنید. کسانی که مقاومت به انسولین دارن معمولا دچار این قضیه میشن. کسانی که اختلال هورمونی دارن، هورموناشون به هم میریزه، میتونه منجر به این مسئله بشه، تخمدان پلیکیستیک. ژنتیک عامل بسیار تعیین کننده هستش در تخمدان پلیکیستیک و نیاز دارین که شما لایف استایلتون رو کاملا تغییر بدید، بحث قندها رو مدیریت بکنید و میتونه منجر به چاقی بشه، میتونه منجر به آکنه، ریزش مو در ناحیه سر و ایجاد موهای زائد در قسمت‌های صورت یا قسمت‌هایی که مورد نظر نیستش. پس بنابراین حتما اینو باید رسیدگی کنید، چون حتی میتونه که باعث بشه در بارداری هم افرادی که این مشکل رو دارن دچار مسئله بشن. پس بنابراین حتما باید مدیریتش بکنید. از تغذیه‌تون باید شروع کنید. درمان پزشکی هم باید داشته باشید حتما، یعنی باید حتما مشاوره پزشکی با پزشکی زنان داشته باشید که معمولا دارو درمانی میکنن و میتونید که تحت کنترل در بیارید این سندروم رو. خب امروز ما میخوایم تمریناتی رو انجام بدیم که برای کیست تخمدان مفید هستش. 9 تا تمرین خیلی خوب و مفید داریم از تمرینات یوگا. تا قبل از اینکه بریم سراغ تمریناتمون، یه جمع‌بندی دیگه میخوام براتون داشته باشم که خوب متوجه بشید تفاوت کیست تخمدان با تخمدان پلیکیستیک رو. همونطور که توی جدول هم مشاهده میکنید کاملا تفکیک شده این دوتا. بنابراین در کیسه تخمدان همونطور که میبینید اون کیسه حاوی مایع هستش و در تخمدان مشاهده میشه، ولی در تخمدان پلیکیستیک اصلا ما اینجا دیگه کیست نداریم. حالا اصطلاحاً میگن پلیکیستیک ولی در واقع فولیکول داریم. یه سری فولیکول های ریزی هستن که به تعداد زیاد مشاهده میشن و در واقع اختلال هورمونی مزمنی هستش که میتونه این مسئله رو ایجاد بکنه. علتش هم که همونطور که براتون توضیح دادم در کیست تخمدان ما میگیم که اختلال در اون تخمک گذاری ها یا اون تغییرات موقتی که ایجاد میشه میتونه منجر به ایجاد کیست تخمدان بشه. ولی در مورد تخمدان پلیکیستیک اون بحث مقاومت به انسولین، ژنتیک که عامل بسیار تعیین کننده هست و هورمون ها همونطور که گفتم میتونه باعث این مسئله بشه. علائمش هم گفتیم که در کیست تخمدان معمولا علائم خاصی نداره، ولی گاهی درد شکم و لگن و نفخ هم مشاهده میشه. ولی در مورد تخمدان پلیکیستیک علائم بیشتره. پریودها خیلی نامنظم هستن، یعنی یا زود به زود این اتفاق میفته یا خیلی با فاصله زیاد و موهای زائد همونطور که توضیح دادم، آکنه و چاقی که همه اینها باید تنظیم بشه. در مورد درمان هم همونطور که در جدول میبینید
کیست تخمدان معمولا خود به خود درمان میشه، اما به این معنی نیست که رهاش بکنید. یعنی وقتی که توی سونوگرافی سالیانتون کیست تخمدان مشاهده میشه، خوبه که با تکنیک های یوگا، با آرامسازی و با مراجعه منظم به پزشک این رو تحت مدیریت در بیارید. ولی در مورد بحث تخمدان پلیکیستیک دیگه خیلی مدیریت بلند مدت داره، چون همونطور که گفتیم درمان نداره، ولی میتونید که این رو مدیریتش کنید و حتما باید به کل سبک زندگیتون رو تغییر بدید. به خصوص افرادی که اصلا تو خانوادهشون این مسئله شایع هست، خوبه که از زمان نوجوانی دختر خانم ها این روند اصلاح سبک زندگی رو بگنجونن. و حالا نقش یوگا رو اینجا با هم بررسی میکنیم که در کیست تخمدان میتونه با کاهش استرس کمک بکنه به جذب کیست و حالا اون تمرینات و آسانه هایی که داریم. و در مورد تخمدان پلیکیستیک هم با تنظیم هورمون ها که به واسطه تمرینات یوگا این اتفاق میفته و کنترل وزن و اون بهبود حال عمومی که میتونه منجر بشه به مدیریت تخمدان پلیکیستیک. خب حالا قبل از اینکه بریم سراغ اون 9 تا تمرین عالیمون، ازتون میخوام که حتما کانال رو سابسکرایب کنید اگه تا الان این کارو نکردید. زنگوله رو هم بزنید که هر موقع براتون ویدیو آموزشی میذاریم نوتیفش بیاد. اگرم پیشنهادی دارید، مسئله و مشکل پزشکی دارید که دوست دارید با یوگا روش کار کنید، حتما به ما کامنت بدید که ما براتون ویدیو تهیه کنیم. برای تمرین اول میخوایم که سوپتا باداکون آسانا یا پروانه خوابیده رو انجام بدیم. خیلی تمرین مفیدیه. کلا برای فضای لگن این تمرین خیلی مفیده. حالا مشکل پروستات در آقایون، فیبروم رحم و حالا بحث کیست که ما امروز روش متمرکزیم. خب ببینید وقتی که به پشت راست کشیدین، یا باید دستتون رو بذارید زیر لگن یا یه پتوی چیزی حتما بذارید که از کمرتون محافظت بشه. پاها رو در حدی که زانو اجازه میده، پاشنه ها رو به لگن نزدیک میکنیم، پاها جفته. بعد از طرفین پاها رو به این شکل باز میکنیم، ولی کف پاهای ما چیه؟ موماس هستش. داخل کشاله عضله سارتوریوس یا خیاطه، این میخواد منقبض شه. شما آگاهانه با هر دم و بازدم کاملا رها کنید قسمت رو، چشم ها رو ببندید. فعلا لازم نیست که پاها رو حرکت بدید. با هر دم و هر بازدم پاها رهاتر و انگار کمی به زمین نزدیک میشه. خب حالا ریز ریز بال بزنید. خیلی آرام، ریز ریز. تنفس همچنان جاری باشه. از معجزه تنفس غافل نباشید. دم و بازدم ها از بینی انجام میشه، دهان بسته. ریز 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 بال بزنید. ادامه بدید. نفس جاری. خب کافیه. دوباره کمی رها کنید ببینید آیا رهاتر شد بعد از انجام تمرین؟ به زمین نزدیکتر شده یا نه؟ انقباض اون داخل رانتون، عضله سارتوریوس، انقباض عضله داخل رانتون سارتوریوس آیا کمتر شده؟ خب حالا پاها رو به هم میرسونیم، لگن رو بلند میکنیم و استراحت میکنیم. تمرین دوم کانداراسانا هستش که پاها رو به این شکل جمع میکنید. باز در حدی که زانو اجازه میده پاشنه رو به لگن نزدیک میکنید. پاهاتون جفت باشه، یا اگه ران درشتی دارین یه کوچولو پاها رو میتونید از هم فاصله بدید. کف دست ها و کف پاها رو به زمین فشار میدیم و لگن رو لیفت میکنید. اونایی که تنگی کانال نخایی دارید یا پریود هستین، روزهای اول پریود، خیلی بلند نکنید لگن رو. تا 5 تا نفس میتونید بمونید. تیروئید رو تحت فشار قرار نمیدیم، یعنی چانه سر جای خودشه. بعد ببینید برگشتش به این شکل، مهره به مهره. از بالا ستون فقرات رو روی زمین میخوابونیم تا برسیم به محدوده دنبالچه. این یک دور بود. باز هم با هم انجام میدیم. دوباره فشار کف دستا و کف پاها و لیفت لگن. یه سطح شیبدار درست کردم. شکم رو باد نکنید، نگه دارید. و این قسمت تیروئید رو دقت کنید که تحت فشار قرار نگیره. بعد مهره به مهره برمیگردیم با کشش. آفرین، خیلی خوب.
و یه دور دیگه با هم انجام میدیم. وقتی که لگن رو لیفت میکنید دقت کنید که زانوها اینجوری باز نشه، نگه دارید. نفس جاریه، از بینی نفس میکشیم تا 5 نفس میتونید بمونید و بعد با کشش برمیگردیم. چون یک خم به عقب خیلی مهم هستش این تمرین، لازمه که بعدش یک کانترپوز یا مکمل بلافاصله اجرا بکنید که من گهواره رو انتخاب کردم. پس این در واقع حکم کانترپوز تمرینمون رو داره. نقش زیادی در بحث کیست نداره. فقط برای اینه که اون اثر خم به عقب رو بتونیم که متعادل کنیم. خیلی آروم به راست و چپ غلط میزنیم. کافیه. حالا کف پا رو میذاریم و استراحت. میخوایم تمرین سوم بوجانگاسانا یا مار کبرا رو انجام بدیم. باز چون که رو به شکم قرار گرفتیم، دوستانی که کمر درد دارید یادتون باشه همیشه وقتی رو به شکم میخوابید باید یه بالش نازکی زیر شکمتون بذارید، یا مثلا یه پتوی تا شده که فشار نیاد به کمرتون. باز اینجا چون این هم یک خم به عقب، دوستانی که تنگی کانال نخاعی دارید یا روزهای اول پریودتون هست خیلی قرص ندید موقعی که بالا میاد. و ما میخوایم در 2 مرحله این مار کبرا رو اجرا بکنیم که قشنگ مرحله مرحله باشه. خب ببینید من الان روی پامو قشنگ خوابوندم روی زمین. یه کوچولو هم پاها رو از هم فاصله بدید که از کمرتون محافظت کنید. 2 تا دستتون قسمت کف دست رو میذارید کنار سینه، بعد پیشونی رو زمین قرار میدین. آرنجا قشنگ چسبیده، یعنی بازو قشنگ چسبیده به پهلوه. خب حالا روی پا رو فشار میدین، پوبیس یعنی استخوان تناسلی رو فشار میدین، میایم بالا. اینو اصطلاحا بهش میگیم کبرای بدون دست، یعنی من اگه دستم رو جدا کنم نباید بیفتم پایین، تا همین محدود بالا میام. مرحله دومه که با فشار دست ها میایم بالا، ولی اونقدی نباید بیایم بالا که این اتفاق بیفته، چون این اصلا یه تمرین دیگه است. ببینید یعنی من پوبیسم همچنان رو زمینه، حواسم هست که شانه بالا نیاد. همینو ازتون میخوام. بعد آروم برمیگردیم، یکم استراحت میکنیم. باز اینم جزء خم به عقب هاییه که خیلی قدرتمنده و خیلی خوب باز در محدوده تخمدان ها الان شما دارید کار میکنید با این تمرین. خب بریم مرحله اولش. تست بکنید، دستتون رو جدا کنید، نباید بیفتید. حالا میریم بالا. یه 2-3 تا نفس حداقل بمونید. نفس جاریه و آروم آروم برمیگردیم. میبینید وقتی که من لیفت میکنم بالا تنه رو، آرنجم به بیرون باز نمیشه، یعنی نوک آرنج های من همچنان سر جای خودش مونده رو به پایین. خب یه دور دیگه با هم انجام بدیم تا نیمه میام. یکم مکس دارم، نفس جاریه. با دم بعدیم میرم بالا. روی پا رو قشنگ فشرده کنید، شانه رها باشه. یه قوس عالی دادید به ستون مهره هاتون. مرسی. خب یکم استراحت میکنید. میتونید آدواسان، تنوعات آدواسان رو انتخاب بکنید، مثلا به این شکل استراحت میکنیم. و تمرین بعدیمون خودش حکم کانترپوز این تمرین رو خواهد داشت. همونطور که گفتم این تمرین ادامه تمرین قبلی و مکملشه و خودش هم میتونه برای کیست تخمدان مفید باشه. پس از همینجا 2 تا دستمو میذارم کنار سینه، بلند میشم به این شکل و میرم به سجده. ولی سجده‌ای که انتخاب کردم براتون سجده پسیو یا سجده کودک هست. حالا اگر که وقتی سر میاد پایین باسنتون بلند میشه یا به هر حال مشکلی براتون ایجاد میشه، مثلا سرگیجه میگیرین یا هرچی، یه بالش بذارید و خیلی راحت پیشونی رو روی این بالش قرار بدید و قشنگ خودتون رو گوله کنید. ببینید سجده کودک، یعنی من دستام کنار پاهامه، به جلو نکشیدم، کف دستامم رو به سقفه. حالا تنفس شکمی انجام میدیم. یعنی چی؟ یعنی با دم شکمتون پف میکنه، به رانتون فشار وارد میکنه، با بازدم شکم رو رها میکنید. ادامه بدید تنفس شکمی رو. دم و بازدم، دم بازدم، دم
بازدم. دم، شانه ها کتفا کاملا رها باشه. بازدم. خب حالا آروم میتونید به این شکل، یعنی بدون دخالت دست بیاین بالا، یا اگه سختتونه دستا رو بذارید کنار بدن و بعد بیاین بالا. میرسیم به تمرین بعدی که باداکون آسانا یا پروانه نشسته هست. پاها رو به این شکل جمع میکنم، از طرفین قشنگ باز میکنم ولی کف پاها مماسه. برای اینکه به زانو فشار نیاد ما پا رو به لگن نزدیک نمی کنیم، بلکه دستمون رو حائل می کنیم، لگن رو بلند می کنیم و به پاشنه نزدیک می کنیم. خب پشتتون صاف باشه، شانه رها باشه و دور پنجه پا رو قشنگ میگیره تو دستتون، داخل کشاله کاملا رها. میخوام اول یکم رها نگه دارید پاهاتون رو، مثل همون کاری که ما تو پروانه خوابیده یادتون باشه تو تمرین اول انجام دادیم. چشماتون رو ببندید، ببینید پاها چقدر به زمین نزدیک میشه با هر دم و هر بازدم. دم و بازدم عمیق آرام از بینی انجام میشه. خب حالا شروع کنید ریز ریز بال زدن. باز اینجا دقت کنید که سارتوریوس عضله خیاطه رو رها نگه دارید، پشتتون هم صاف باشه. ریز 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 بال میزنید. خیلی تمرین مفیدیه. گفتیم که نه فقط برای کیست تخمدان بلکه برای مسائل دیگه‌ای که در ناحیه لگن هست این تمرین پروانه میتونه مفید واقع بشه. خب حالا میخوایم دوباره نگه داریم، یه دم شکمی بگیرید، شکمتون قشنگ باد میشه. خب حالا حبس، یعنی نگه دارید، پا رو بیارید بالا تا جایی که راحتین، حبستون رو نگه میدارید و بعد بازدم رها میکنید. دوباره دم، شکم میاد جلو و طرفین، پا میاد بالا تو حبس، نگه دارید و با بازدم شکم میره داخل و رها. یه دور دیگه دم، حبس، میایم بالا، نگه میدارید تا جایی که راحتین و بازدم. مرسی. حالا برای رهاییش هم که پا رو به هم میرسونید، سر میدین و استراحت میکنید. این مالاسانا یا همون چنباتمه رو میخوایم انجام بدیم. اگر نمیتونید که به این شکل چنباتمه بشینید، مثلا مچتون مشکل داره، زانوتون مشکل داره، باسنتون رو روی سطحی بذارید، مثلا بالش. ببینید به این شکل بالش میذارین یا آجر و به این شکل میشینید. خب حالا چجوری انجامش میدم؟ دستمو به این شکل داخل پا میذارم، حالت ناماسته، و حالا با دست به پا، با پا به دست فشار وارد میکنم، یعنی نیروی متقابله، هر دو داره به هم نیرو وارد میکنه. لگنتون کاملا رها باشه، نفس جاری هستش. 5-6 تا نفس حداقل بمونید که اثر تمرین رو کاملا حس کنید. بعد میتونید آروم آروم از تمرین خارج بشید. اگه به زانو فشار اومده یه کوچولو پشت پا رو به این شکل ضربه بزنید و استراحت. گربه رو میخوایم انجام بدیم. حالا بهش گربه گاو هم میگن، اسمای مختلف داره. چجوری انجامش میدیم؟ دو زانو میشینیم، بعد آرنج رو میچسبونیم به زانو، یک کف دست میریم جلو و به این شکل قشنگ مستقر میشیم، حالت 4 دست و پا. پاهاتون اندازه عرض لگن فاصله داره، دستاتون هم که اندازه عرض شانه. خب قبل اینکه خود تمرین رو اجرا کنیم، برای اون دوستانی که میخواین خوب تمرین داشته باشید در حوزه رحم و تخمدانتون، یه ویدیو خیلی بلند مدت داریم تحت عنوان سلامت رحم و تخمدان ها که اینجا براتون گذاشتیم و لینکش هم توی دیسکریپشن قرار میدیم. حالا بریم سر تمرین خودمون. ببینید به این شکل با دم سر و لگن رو تیک میزنم به طرف سر و با بازدم از انتهای ستون مهره ها قشنگ پشتم رو گرد میکنم مثل یه گربه. دوباره انجام بدید. میتونید که پنجه پا رو هم تیز کنید به این شکل. در سبک‌های مختلف وضعیت پاها متفاوت هستش. خب ادامه بدید. دوستانی که تنگی کانال نخاعی دارید یا دیسک بیرون زده دارید، خیلی به انتهای این دوتا حالت محدب و مقعر نرید.
ولی کلا براتون مفیده این تمرین. اگه نرم و با دامنه محدود انجام بدید. مرسی. یه دور دیگه با هم انجام میدیم. دم، بازدم. بعد آروم آروم برمیگردین. اگه به مچ دستتون فشار اومده لق بتکنید یکم به طرف خودتون به بیرون که فشار از روی مچ دستتون برداشته بشه. رسیم به تمرین بعدی، پاسچیموتاناسانا که خیلی خوب در حوزه چاکرای دوم، چاکرای جنسی و کلا حوزه لگن میتونه تاثیرگذار باشه، از جمله تخمدان ها. خب در دو وضعیت انجام میشه. وضعیت راحت ترش که برای مبتدیان هم قابل اجرا و درک هستش اینه که پا رو خم میکنی، شکم رو به رانتون قشنگ میچسبونی، دستتون پشت ران قلاب شده، بعد انگار با چسب شکم رو به ران چسبوندن، همینجوری باهاش میای پایین. تا یه حدی میتونین بیاین پایین. به حدتون که رسیدین، به ویژه دوستانی که دیسک بیرون زده دارید، دیگه اونجا هستش که باید پا رو صاف کنید و دستتون رو میتونید همون جایی که راحتید قرار بدید، پشت صاف باشه. حالا بعضی ها انعطاف بدنشون و اون عدم محدودیت هایی که دارن بهشون کمک میکنه که بیشتر بیان پایین. نفس جاریه. این تمرین اثر جانبی دیگه‌ای که داره اینه که کوتاهی عضلات پشت پا مثل عضلات دوقلو، عضلات همسترینگ رو میتونه که بهبود بده. خب حالا آروم برمیگردم. وضعیت دومش هم براتون توضیح میدم. به این شکله که از اول پاتون کشیده هست، دست رو خوب میکشین، از بیخ کشاله میایم پایین، یعنی این غلطه، قوز نمی کنیم. ببینید صاف. حالا هر کس بنا به حد خودش دیگه، مثلا باز گفتم دوستانی که دیسک بیرون زده دارید خیلی پایین نیاین، یا حتی مثلا میتونید حالت ریستریتیو بهش بدید، یعنی قشنگ یه دو سه تا بالش بذاری، خودتو رها کنی و خیلی در آسودگی تمرین رو حتی اجرا بکنی، ولی از وسیله بعد کمک بگیر. خب حالا آروم برمیگردیم، یه دور دیگه با هم انجام میدیم. معمولا خم جلوها رو وقتی تکرار میکنیم بهتر میتونید اجراشون کنید. حالا ببینید در شما به چه شکل. نفس جاریه، شانه رهاست، پشت صافه. میتونید از یک بالش زیر باسنتون هم حتی کمک بگیرید. لبه اون کوسن یا بالشتون که بشینید به شما در خم به جلو کمک میکنه. برمیگردیم و میریم برای استراحت. این تمرین نیاز به یک دیوار داریم. خب ببینید من از بغل میرم میچسبم به دیوارم. حالا چون اینجا اختلاف سطح داره من یه بالش هم گذاشتم، ولی شما دیگه نیاز به بالش هم ندارید قاعدتا. پس قشنگ از پهلو چسبیدم به دیوارم. بعد چی کار میکنم؟ از همینجا ببینید قشنگ با حفظ اون تماس باسنتون با دیوارتون به این شکل قشنگ اتصال میدی به این شکل. بعد میتونید یه بالش هم زیر سرتون بذارید. خب این تمرین خیلی فواید زیادی داره. حالا ما امروز هدفمون بحث کیست تخمدان هست، ولی برای اونهایی که مثلا پاشون ورم داره، واریس داره، کلا پاهای خسته دارن، بسیار تمرین مفیدی هستش. و حالا به این شکل قرار گرفتی دیگه میتونید چشم‌ها رو ببندین. مدت طولانی توصیه میشه که بمونید تو این تمرین. مثلا یه 5 دقیقه‌ای سعی کنید که مکس داشته باشید که اتفاقا خیلی هم خوشاینده این تمرین. حالا که چشماتون رو بستین با هم دیگه یک ریلکسیشن هم انجام میدین. چشم و دهان آرام بسته هست. توجه رو ببرید به بدنتون. به دمای پاهاتون توجه کنید که شاید الان سردتر باشه انگار نسبت به دست ها، شاید گزگز داشته باشه به خاطر وضعیتی که داره. توجه رو ببرید به محدوده‌ای که تخمدان هاتون قرار گرفتند. به اون محدوده توجه کنید. تصور کنید که سوراخ‌های بینیتون در محدوده تخمدان ها قرار گرفته. وقتی که دم میگیرید هوا رو انگار وارد تخمدان ها میکنید و موقع بازدم از همونجا خارج میشه بازدمتون. انگار دارید با تخمدان ها نفس میکشید.
حالا با این تنفس میخوایم که تخمدان‌ها رو پاکسازی هم بکنیم ذهناً. وقتی که دم میگیرید یک نور طلایی رو تجسم کنید که وارد تخمدان‌ها میشه. هر چیزی که اونجا هست و زائده، مثلا کیسته یا هر چیز دیگه، ذوب میکنه، پاک میکنه، تمیز میکنه. موقع بازدم میتونید یک رنگ خاکستری رو تجسم کنید که خارج میشه از تخمدان‌ها و با خودش تمام ضایعات، کیست ها یا هر چیز دیگه‌ای که لازم ندارید رو خارج میکنه. به همین ترتیب به این تکنیک ادامه بدید و فضای تخمدان‌ها رو پاکسازی کنید. دم طلایی، بازدم خاکستری. تا هر موقع که دوست دارید میتونید تو این وضعیت بمونید. در انتها هم براتون 4 تا ویدئوی مفید میذاریم. درمان ناباروری، افتادگی رحم، فیبروم رحم و تنبلی تخمدان. شاد و سلامت باشید.